الهی الهی سفیه قبلا می‌شد. هر باب باز شده. آجی مریم چیزایی ده نگاه کن. چی؟ این نمونه ها بزرگا برای گوشید خوبه است. سر و سنگی محکم. شما باید سه تا اون بره بازا Ando növəşək, ona da raçırım. آتون وارش بیا 240 200 تو خودمون نمیشه مشتری باورت نمیشه تو میدون هر پس 200 چه 200 من 2 کیلو نشده. این 72 بعد Ya hazin hulu. Ya talebi sabera. بارش سالم لکی نداشت درسته؟ ولی من ناراحت بودم که پشم باید خریدن کم خریدن. بدون یعنی گفتم بدون اینقدر حرف نزن نبندی نبندی محمد آقایی بدون اجازه داره اینا میبنده به این
ببرش منم میدم 12 بگو آره تمام بهم میدیش بر نداری صاحب شیا من این نفر زبون اشتاق شاله میاد باش حالا این میخواد زحمت یا 30 تومن 30 تومنش کنم چقدر الان 25 من بزنمش داره نه پیازی الان شب من نگاه کن سرش میکنم نگاه کن سرش